سلام بچه خوبی؟ داریم میریم شیر بخریم و هوا دیگه از این روشن‌تر نمیشه. هوا همینه. چشمم رو کنم بارون داره میاد. امروز میخوام یه پنیر دیگه ای براتون درست کنم. داریم میریم شیر بگیریم همینجوری با همین سر و وضع ژولیده. وقتتون بخیر باشه همراهان عزیز. شما رادیو پیام رو میشنوید روی موج FM ردیف 104 مگاهرتز. خب بچه ها سلام، خوش اومدید به یه اپیزود دیگه با من. امروز ما میخوایم پنیر ریکوتا درست کنیم. پنیر ریکوتا واقعا میشه گفت یکی از آسون ترین پنیرهاییه که میشه درست کرد و شاید اصلا سوال اصلی این باشه که آیا ریکوتا پنیره؟ در واقع ریکوتا یک جور پنیر خامه‌ای ثانویه محسوب میشه. از چه جهت میگم ثانویه؟ به خاطر اینکه اگر خاطرتون باشه من در چند تا اپیزود گذشته براتون پنیر موزارلا درست کردم و بهتون گفتم که این آب رنت، آب باقی مونده، آب پنیر باقی مونده از تولید اون پنیر رو دور نریزید. خیلی کارا میشه باش کرد. یکی از اون کارا درست کردن ریکوتاه. در واقع توضیح مفصلی داره که حتما دوست دارم بهتون بگم یه ذره جلوتر و خیلی با نمکه و خیلی چیزا رو برامون روشن میکنه. به شکل کلی اگه الان بخوام بهتون توضیح بدم باید بگم که خیلی از پنیرها مثل موزارلا، مثل چدار، مثل پارمزان، خیلی از پنیرها شما برای تولیدش باید از رنت استفاده بکنید که دلیل اونم بهتون میگم و آب پنیر حاصل از اون پنیرها، اون آب پروتئین ویش رو شما در مرحله بعد میتونید ازش یک پنیر ثانویه بگیرید به سبکی ابر که اسمش هست ریکوتا. در ایتالیایی معنیش هست دوباره پخته شده. همونطور که گفتیم پنیر ایتالیاییه. داستانش هم برمیگرده به عصر مفرق و ما یه انیمیشن بامزه براش درست کردیم که برید اون رو ببینید.
ایتالیا از عصر مفرخ وقتی پنیر اصلی رو از شیر میگرفتن یه مایه اضافه میومد که همین پنیر خودمون بوده. اما چوپان‌ها فهمیده بودن که بازی هنوز تموم نشده و بخشی از پروتئین شیر اصلا با مایه پنیر دلمه نمیشه. بنابراین آب پنیر رو دوباره گرم کردن تا جایی که نزدیک به جوش برسه و اونجا بود که ریکوتا متولد شد. ریکوتا از شیر به وجود نمیاد، از باقی مونده فرایند پنیرسازی به وجود میاد. پس در واقع ریکوتا پنیر اشراف نیست، پنیر بازار هم نیست، پنیر خود چوپان ها بوده. گرم و تازه همونجا کنار دیگ می نشستن و می خوردنش. رومی ها اینو خیلی خوب می دونستن. برای همین پنیرهای سفت رو می سپردن دست تجار و اونها پنیرها رو صادر می کردن، می فروختن، نگه می داشتن و ریکوتا می موند برای خود چوپون ها. امروزه اما خیلی چیزا با شیر و لیمو درست میشه که از پنیر حاصلش بهش میگن ریکوتا، اما ریکوتای اصلی حاصل یک بازیافت هوشمندانه است و مستقیما از شیر درست نمیشده. با همه اینها و همه حرفایی که زدم، خودم امروز قراره که براتون ریکوتا درست کنم از شیر کامل. چرا؟ به خاطر اینکه ریکوتایی که از اون آب پروتئین وی گرفته میشه حجم بسیار کمی داره و شما باید چند 10 لیتر شیر رو در واقع بهش اسید اضافه کنید که بهتون یک مقدار قابل توجهی ریکوتا بده. اگر مستقیما از خود شیر بگیرید این میزان بیشتر میشه، اما یا این ریکوتا با اون ریکوتا فرق میکنه، یه مقداری فرق میکنه. ریکوتایی که از آب پروتئین وی گرفته میشه یه ذره سبکتره، یه ذره شیرین‌تره و کمتر چربه. این که واقعا میگن ریکوتا مثل ابره، واقعا مثل ابره اون ریکوتا. ریکوتایی که از شیر کامل درست میشه خامه‌ای‌تره، سنگین‌تره، شاید هم خوشمزه‌تره. بریم تو کارش. من در خلال پروسه باز براتون صحبت دارم. خب بچه‌ها، قبل از هر چیزی شیرها رو دیدین این بار توی بطری گرفتم از اون آقای قصاب. 3 تا 1.5 لیتری در واقع 4.5 لیتر شیر داریم. نمیدونم چرا ولی افتاده تو ذهنم و دیگه بعد انجامش بدم نمیتونم. میخوام جدا جدا تست بگیرم که شیرها سالم هست یا نه. شیرتون رو حتما یه تکونی قبلش بدید، ممکنه کلسیوم و اینهاش تنشین بشه. یه تابه بذارین روی گاز، اجاق گاز، اگه میخواین شیرتون رو تست کنیم و مقداری از شیرتون رو بریزین کفش، سریع به جوش بیاد و اگه نبرید و دلمه نبست در واقع شیرتون سالمه. و من دونه دونه میخوام با همشون این کار رو بکنم تا خیالم از شیر جمع بشه. وقتی اینجوری بطری میگیرم احساس میکنم اگر یکیشون مشکل داشته باشه بقیه هم خراب میکنه. مورد بعدی اینه که توی پنیر موزارلا پیام‌های خیلی زیادی داشتیم درباره این که ما این تب مالت رو چه کنیم. آیا شیر نجوشیده برای تولید پنیر کار ایمنی هست یا نه؟ اول اینکه باید بگم که خب بچه‌ها در رابطه با موزارلا از اونجایی که این پنیر باید در یک آب داغ 80 خورده درجه دلمه ها درش قرار بگیرن، اون حرارت لازم رو اون پنیر میبینه. اما یه ذره پیچیده است، نمیدونم اصلا گفتن اینها لزومی داره یا نه، ولی برای خودم خیلی جذابه. یعنی وقتی من میرم به عنوان یک دانش آموز اینها رو یاد میگیرم، وقتی دارم به شما میگم اصلا به دید این به من نگاه نکنین که من خیلی اینها رو میدونم. شبیه همکلاسی شما که رفتم کلاس و مثلا دارم تجربیاتی که استاد جلسه قبل گفته رو با شما در میون میذارم. بنابراین در حوزه پنیرسازی من رو اینطوری ببینید. میتونه اطلاعاتم آنقدری که باید عمیق نباشه، ولی همینها رو خودم کیف میکنم، جالبه برام. اینم به نظر مشکلی نداره. ما در شیر پروتئین های متفاوتی داریم. چند نوع پروتئین ساختار کلی شیر رو تشکیل میده. اصلی ترینش کازئینه. کازئین حدود 80% پروتئین شیر رو تشکیل میده. یکی از اصلی ترین دلمه سازهای تولید پنیر محسوب میشه. و خب ما برای پنیرهای مثل موزارلا، مثل باقی خیلی از پنیرهای دیگه‌ای که در واقع پنیرهای فشرده‌ای محسوب میشن، چدار، پارمزان، تمام پنیرهای در اون راستا، پروتئین کازئین با اون سر و کار داریم. این کازئین ما با همون مایه پنیر یا رنت بسته میشه. اما توی خود اون شیر ما پروتئین‌های دیگری هم داریم که در واقع همون پروتئین وی ها محسوب میشن. 20% پروتئین‌های دیگری هستن غیر از کازئین. آلبومین، گلوبولین، اینا اون پروتئین های وی رو تشکیل میدن. اون آب پنیری که نشون دادم اونا توی اون آب پنیر هنوز هستن، باقی موندن و ریکوتا رو از اونها میگیرن، از اون 20% پروتئین ها. سومی هم دارم میریزم. ماجرا خیلی ساده و خیلی جذاب، البته بسته به این که از
چه چیزی برای تولید پنیر استفاده میکنیم؟ از اسید استفاده میکنیم، از رنت استفاده میکنیم. ما در واقع خیر پروتئین های متفاوتی رو میگیریم. وقتی شما از مایع پنیر یا رنت استفاده میکنید که حالا الان به شکل کارخانه‌ای و قارچی تهیه شده، اما خب احتمالاً شنیدید در گذشته و به شکل سنتی این رنت از مایعی که از معده بره و بزغاله استخراج می شده، یعنی مایع معده، ترشحات معده رو در آب می ریزن، حل می کنن و بعد اضافه می کنن به شیر و ازش پنیر حاصل می شده. برای خیلی از پنیرها هم شیرها جوشیده نمی شده، یعنی شکل سنتی این بوده. البته حالا به هر حال مریضی هم بیشتر بوده، راستشو بخواین نمیشه چیز کرد، یعنی استناد کرد به قدیم و اینا. حالا خیلی چیزا هم بوده دیگه، سنتی بوده دیگه، یعنی شکل سنتی همیشه این بوده. حالا من اینو میذارم روی شعله مستقیم، تقریبا یه 20 دقیقه‌ای بچا اینجا ما باشون کار داریم. دم و سنجمو عوض کردم، دم و سنج عقربه‌ای گرفتم و خوشحالم از این بابت، به خاطر اینکه اصولی تره برای کارمون. این قشنگ کلیپس میخوره این بغل و اگه خوب بود بهتون میگم که شما هم بگیرید. دلم میخواد که اون یکی دم و سنجم هم کنارش بذارم و جفت با هم تست کنم، عمل کردی بسنجمشون. بچه داره تقریبا برابر پیش میره. دلمه‌ای که از کازئین حاصل میشه کیکسانی داره، منسجم‌تره. برای خیلی از پنیرها که باید برن زیر پرس و در واقع یک کل منسجم تولید بکنن، ما نیاز داریم به دلمه‌هایی که با کازئین درست میشه. حالا گلوبولین و آلبومین و اینها متفاوت از در واقع کازئینن، درصد کمی شامل میشن و با چیزهای متفاوتی هم تحریک میشن. یه چیزی که اونا رو تحریک میکنه اسیده، اونا با اسید تحریک میشن. کازئین با اسید تحریک نمیشه. چرا؟ کازئین هم با اسید تحریک میشه، ولی وقتی شما یه چیز اسیدی میریزین توی شیرتون، چون اونا رو هم تحریک میکنین، کاری که اونا میکنن اینه که مثال بهتون بزنم، مثل یه کت خیس فکر کنید شما یه کت خیس پوشیدین، خب میچسبن به کازئین ها. اون آلبومینا مثل یه کت خیس میچسبن بهش، اجازه نمیدن که در واقع عمل کرده سعی داشته باشه. در چه موقعی؟ در موقعی که شما شیر رو زیاد بجوشونید، چون حرارت اون پروتئینا رو تحریک میکنه و دناتوره میشن، در واقع تغییر ساختار میدن. جوشوندن شیر این کار رو میکنه. یعنی اگر بگم بجوشونید و بذارید سرد بشه، پروسه قابل بازگشتی نیست. مثل سفیده تخم مرغ دیگه، اگر یه دور بپزیم خنک بشه دوباره شل نمیشه دیگه، دناتوره شده. اون هم همینطوره. بگذاریم در رابطه با پنیر مثل ریکوتا، با اون 20% کار داریم. 20% باقی مونده که به مایع پنیر یا رنت واکنش نشون نمیدن. اون 20% تو آب میمونه. شما در واقع رنت میریزین، کازئین رو جدا میکنین، اون 20% میمونه، چربی کمتری داره و حجم کمتری هم داره و از اون یک پنیر میگیرید. ولی ما از شیر کامل داریم، با شیر کامل این کار رو میکنیم و بازم میخوایم بهش اسید بزنیم. تمام اون پروتئین وی ها، هم کازئین و هم پروتئین وی ها، کل پروتئین ها رو ساختارش رو میشکنیم و ته‌نشین میشن و به هم میچسبن و دلمه تولید میکنن. به خاطر همینه این پنیر با اون پنیر فرق میکنه و به خاطر همینه که برای همه پنیرها بهتره که از سرکه استفاده نکنید، از اسید استفاده نکنید. کیفیت نهایی تفاوت پیدا میکنه. ما یه پیش‌فرضی داریم، میگیم که آب لیمو بزن یا سرکه بزن یا مثلا ماست بزن، همشون جواب میدن. رنت برای یه دسته دیگه از پنیراست. اگه پنیر نهاییتون رو میخواین که یه مقداری فشرده کنید، بذارین یه ذره بمونه، یعنی زمان بهش بدین، 3 ماه 4 ماه 5 ماه، که خیلی دوست دارم اونا رو هم با هم درست بکنیم و از این فرصت استفاده کنم. بچه‌ها اگر کسی در این تایم های این مدت از خارج از ایران داره میاد، من چند تا قلم در رابطه با پنیرسازیه که البته دوستانی دارم که میتونم ازشون خواهش کنم، ولی تا بیان ممکنه زمان ببره. اگر در این 2-3 ماه 4 ماه کسی میاد به من پیام بده یا ایمیل بده که من زحمت بدم بهش، ممنون میشم. زحمت خریدش رو، هزینه‌اش رو بعد تقدیم خواهم کرد. دارم پیچیده‌ام نباشه، شما فقط یه پنیر ساده می‌خواید درست بکنین، بنابراین لزومی نداره همه اینا رو بدونیم. من دلم میخواد بدونم، برای اینکه بدونم این پروسه چه شکلی، درکی کلی داشته باشم. دلم هم میخواد راستش به شما بگم، به خاطر اینکه احساس میکنم وقتی بدونیم چی به چیه و با شناخت کلی که داشته باشیم، از این به بعد واقعا میتونیم تفاوت اینها رو بفهمیم و بدونیم اگر ما یه چنین طعمی میخوایم، پنیری ببینیم این با چه پروسه‌ای تولید شده و همه اینا رو متوجه بشیم. براتون خب به نظرم خیلی جالبه. این کل این پروسه رو درک کاملی ازش خواهیم داشت. بگذاریم. خب حالا بریم سر این که ما امروز چه باید بکنیم. الان رسیدیم 45 درجه. تا چند درجه باید بریم جلو؟ 88 تا 90. شیر نمیجوشه، حسابی ازش بخار بلند میشه. هم
هم بزنید یه مقداری که شیرتون ته‌نشین نشه. ما امروز برای درست کردن پنیر ریکوتا میخوایم از اسید سیتریک استفاده بکنیم. اسید سیتریک همون اسید موجود در مرکباته. بنابراین آیا میتوانیم از آب لیمو استفاده کنیم؟ بله. تفاوتش چیه؟ اسید سیتریک خلوص بیشتری داره، محیط کنترل شده تری بهمون میده. اگر میخواین که 10 بار پشت سر هم درست بکنید با اسید سیتریک نتیجه یکسانی خواهید گرفت، کمتر طعم میده. بنابراین اگر لیمو رو استفاده میکنید که میشود یه مقداری در نظر داشته باشید که مقداری طعم میده. البته اگر میخواین که از ریکوتاتون برای دسر یا شیرینی استفاده کنید، من پیشنهادم اینه که میتونید از لیمو هم استفاده کنید، از این هم میتونید استفاده کنید، اما از سرکه پیشنهاد میکنم فقط زمانی استفاده کنید که برای سیوریه، یعنی برای غذا میخواین از پنیرتون استفاده کنید، چون گاهی ممکنه که اون طعمزه سرکه‌ای رو حس بکنید. سرکه که در واقع اسید استیکه، بنابراین یه پنیر دیگه ای میده، خیلی سریع اثر میکنه، یه مقداری بافت رو ممکنه دوندون بکنه و ماهیتش یه مقداری متفاوت میشه ولی خیلی سریع دست به کار میشه. اسید لاکتیک هم داریم که یه مقداری کنتره ولی مزه ماستی میده. کلا اسید لاکتیک در واقع از همون ماست میتونید استفاده بکنید، طعم مزه ماستی رو خواهید داشت. اگه یه ریکوتای ملایم میخواید پیشنهادم اینه که از سرکه استفاده نکنید. 2 قاشق و نیم تا 3 قاشق من اسید سیتریک رو برای 5 لیتر ریختم در یک ظرفی، بهش آب جوشیده و سرد اضافه میکنم، حدودا 1 لیوان. خب کامل ترکیبش کنید، ذره‌ای نمونه. کل اینو بچه‌ها نباید به یک بار خالی کنیم، یعنی باید حواسمون باشه که اگه زیاد از حد هم بریزیم، چون ریکوتا یه پنیریه که خیلی نرم و لطیف باید باشه، اگه شما زیاد از حد بهش اسید بزنید خیلی دوندون میشه و اون دیگه اصلا خوشایند نیستش. بنابراین نصفش رو میریزیم، باقی رو قاشق قاشق اضافه میکنیم. این کاملا حل شد. خیلی کلا ریکوتا، مخصوصا اون ریکوتای اصلی که از پروتئین وی گرفته میشه، به تنهایی طعم نمیسازه، خیلی فضا میسازه. یعنی هر جا خواستین یک ترکیب غذایی رو نرم کنین، یه قابل کنترل کنین، یه چیزی بین مزه ها فاصله بندازین، ریکوتا واقعا بهترین جا برای اون جا هاست. خیلی به درد اینجور مواقع میخوره. تقریبا دیگه الان داریم به 81-2 درجه میرسیم، ما تا 88 میریم و به مرحله میرسیم که دیگه داره حبابای ریز روی شیر ایجاد میشه. اجازه نمیدیم ولی کامل به جوش بیاد. و خب اگر نگران تب مالت هستید، اینجا دیگه خیالتون کاملا میتونه جمع بشه، برای اینکه توی 60-65 درجه بازم میتونیم نسبی بگیم اگر طولانی مدت یه 20 دقیقه نیم ساعت توی 60-65 درجه شیرتون رو بجوشونید، به نوعی پاستوریزش کردید، تا حدود زیادی باکتریای ترمالت رو از بین بردید. به 75 برسه دیگه تقریبا خیالتون جمعه. 15 ثانیه تو 75 درجه دیگه دخلشون اومده است. ما که الان تا 85-87-8 درجه میریم، اینجا دیگه من شیر رو زیرش رو خاموش میکنم. خیلی خوب، دماسنج خوبیه، خوشم اومد ازش. مارکش هست TFA اسم برند این دماسنج. تفاوت خیلی کم، الان داره 90 رو نشون میده. دماسنج دیجیتالی من 88. جفتش برای ما کار ما مناسبه. اینم از آزمون دماسنج. زیر شیر رو خاموش میکنم. میخوام توی این مرحله نیمی از این اسید سیتریک رو اضافه کنیم. نصفش رو بریزید، هم بزنید. الان باید کم کم دلم‌ها تشکیل بشن. باقی رو کی اضافه کنید؟ زمانی که دیگه شیر نبینید، یک آب زرد رنگ ببینید، یعنی یه مقداری ترکیب بکنید. میتونید دیگه بقیه‌اش رو قاشق قاشق اضافه کنید تا زمانی که ببینید اینجوری شیر نمونده، یک آب زرد رنگی. من الان یه قاشق میذارم توی این اسیدم و باقیشو واقعا اون شکلی فقط اضافه میکنم، دیگه به یک باره اضافه نمیکنم. چرا؟ چون اضافه کردن زیاد از حدشم بهمون پنیر خشکی میده. یه قاشق میریزم، ترکیب میکنم، یه قاشق میریزم. حالا لزومی هم نداره با قاشق مثل من میتونید اینجوری بریزید. میبینید کم کم داره این آب زرد سبز رنگ ما خودش رو نشون میده. میخوام حواسم باشه که زیادی هم نریزم.
میبینید انقدر اضافی آوردم، من دیگه نمیریزم. الان این پروتئین های پنیر همونطور که میبینید ساختارشون به هم ریخت بیچاره. و ببینید چه آوارشون کردیم، جداشون کردیم و اصلا به هم ریختن و شلخته پلخته و با اون نظم طبیعی بی‌نظیرشون. خب این آب دیگه تقریبا یک آب شفافه. میبینید کاری که باید بکنید که شعله که خاموشه حدودا یک 10 دقیقه‌ای، یک ربعی به همین حال رهاش کنیم، بذاریم بمونه تا کاملا این آب وی جدا بشه، بعد بهش برمیگردیم. این نکته هم اضافی بکنیم، هرچه اسید کمتری بهش بزنید، سرکه کمتر، آب لیمویی کمتر، اسید سیتریک کمتر بهش بزنید، ریکوتای نرمتر، شلتر و خامه‌ای تری خواهید داشت. هرچه بیشتر بهش اضافه بکنید، ریکوتای خشکتر، کم آبتر و دوندونتری خواهید داشت. این دیگه به انتخاب شما هم برمیگردم و به شکل کلی ریکوتا نباید اونقدی خوش باشه، بنابراین اونم در نظر داشته باشید. یه 20 دقیقه میگذره، بخارش کم شده و ما در مرحله بعد به یک کاسه بزرگ، یک آبکش، یک پارچه، ببینید این بافتش از تنظیف فشرده تر، پارچه پنیر هم بهش میگن به اصطلاح، یک جور پارچه که آب ازش رد میشه ولی بافت خیلی ریزی داره دیگه. تنظیف نمیدونم والا، تنظیف از این درشتره، تنظیفی که من سراغ دارم، ولی خود تنظیف هم فکر کنم چند لا اگر بذارید بتونید ازش استفاده کنید. خب اینو میذارم این تو و پنیرمون رو ملاقه به این که چقدر پنیرتون رو اجازه بدید آبش تخلیه بشن باز به خودتون بستگی داره. همونطور که گفتم ماهیت ریکوتا خیلی خشک نیست، بنابراین اگر طولانی مدت اینجا تو پارچه نگهش دارین خیلی آبش رو از دست بده، خب باز پنیرتون دوندون و خشک میشه. معمولا پیشنهاد میشه 20 دقیقه، کم و بیش اجازه ندید خیلی رطوبت از دست بده. الان وقتشه که به پنیرمون نمک اضافه کنیم. خب بیایم اینجا و ایشون رو برگردونیم تو این پیاله. آخ یادم رفت وزنش کنم، ولی از اونجایی که ممکنه خیلی بپرسید یه لحظه این کار رو میکنم. آبش هم باید در نظر بگیریم. به ایشون 960 گرم ریکوتا از 4.5 نزدیک 5 لیتر. میزان چربی، خلوص شیر، همه اینا بستگی داره. البته این هنوز توش آب داره، اینم باید در نظر بگیرید. خیلی خوب، دوباره برش میگردونم. تو این مرحله باید بهش نمک اضافه کنیم، به خودتون بستگی داره. اگر میخواین از این پنیر برای شیرینیجات استفاده کنید میتونید نمک کمی بهش بزنید. در نظر داشته باشید پنیر ریکوتا ماندگاری کمی داره. پنیر امروز و فردای، امروز خوب فردا شاید، یعنی انقدر کوتاه مدت. فریزر هم میتونید بگذارید و میتونید منجمدش بکنید، ولی بهتر از پنیر منجمد شده دیگه برای بخش غذا استفاده بکنید. خامخواری شاید نه، ولی میتونید تا 2-3 ماه هم در فریزر ازش نگهداری کنید. به شکل کلی اگر برای شیرینیجات استفاده میکنید بازم بهش نمک بزنید، طعمش رو قوی تر میکنه. میتونید کمتر بزنید. اگر برای غذایی استفاده میکنید که قشنگ نمک کاملش رو بهش بزنید. من حدودا 1 قاشق غذاخوری اینجا بهش نمک اضافه میکنم. قشنگ ترکیبش کنید، نمک به خوردش بره. این پنیر رو هم به همین شکل میتونید در ظرفی بذارید و در یخچال قرار بدید. 1 روز، 2 روز، 3 روز، به هر صورت هر موقع دیدیم بو ترشی میده و بوش تند شده خداحافظ. ولی بهتره که نذارید به اونجا بکشه، زود ازش استفاده کنید. بذارید من یه کمی بچشم ببینم که نمکش اندازه است. میشه بیشترم زد و خوشمزه است. خب پس این مرحله رو دیدید. این پنیر تا این مرحله تموم کارش میره کنار و برای کاری که میخوایم به همین صورت برای صبحانه
و یا به شکلایی که گفتم میتونید در غذا ازش استفاده بکنید، به شکل‌های متفاوتی در غذا میتونید ازش استفاده کنید یا حتی توی شیرینیجات میتونید ازش استفاده بکنید. خلاصه خیلی کارا میتونید بکنید. در همین مرحله میتونید بسته‌بندی کنید، بگذاریدش سریع توی یخچال دمای 0 تا 4 درجه، 2 روز 3 روز براتون میمونه. به هر حال پنیر سریعه، هر موقع که بخواید میتونید تر و تازه دوباره درستش کنید. یه کار بامزه‌ای که من الان میخوام بکنم اینه که میخوام بخشش رو پنیر دودی درست کنم. پنیر دودی البته یک پنیر دودی فوری. یک ظرفی دارم که سوراخ برای خارج شدن آب داره، پارچه هم میذارم کاملا داخل این سبد و بخشی از پنیرمون رو میریزم این تو. زیادم نه، ولی بر صورت این شیوه باعث میشه که یه مقداری پنیرمون فشرده تر بشه. در این شیوه ما یه مقداری پنیرمون رو فشار میدیم، میخوایم یه قالبی ازش در بیاد. بس پارچه رو میکشم روش اینجوری، خیلی فشار ندین، بازم میخوایم ریکوتا باشه، یعنی ریکوتا بمونه، بنابراین خیلی فشارش ندین اما یه مقداری فشارش بدین. حالا با هر ابزاری که دارین. همین بطری یکم فشار میدم اینم آبی ازش خارج میشه تا حدودی. بخش هیجان انگیز اینجور کارا همیشه برای من اینه، معادل براش پیدا کنم اینه که شبیه کبریت بازی بچگی پای اجاق گاز میمونه. میخوایم چیکار کنیم؟ ریکوتای دودی درست کنیم. برای دودی کردن یه همچین پنیری که رطوبت زیادی داره وقت زیادی نیاز نیست صرف کنیم. رطوبت زیاده، عطر دودی رو به خودش میگیره، بیش از حدم نمیخوایم دودی بشه. شما در حدود 20 دقیقه نیم ساعت میتونید یک ریکوتای دودی داشته باشید که این اتفاق میتونه در باربیکیوتون بیفته. یعنی اگر باربیکیو دردار دارین، شعله رو اجازه بدید خاموش بشه، فقط به مرحله‌ای برسه که در واقع چوب دود میکنه و بعد ریکوتا رو روی یک تکه چوب در گوشه‌ای بگذارید، درش رو ببندید، اجازه بدید این پروسه دوددهی 20 دقیقه تا نیم ساعت. بارون بیرون و شرایطش هم نیست از تنور استفاده کنم. اومدم اینجا یه قابلمه رو گذاشتم، یک پیاله زیرش، یک سلنگتور میاد کاملا روش، بنابراین این فاصله رو برامون ایجاد میکنه. این اینجا باشه. از این ریکوتامون یه زمانی میگذره و بیاین امیدوار باشیم که به شکل قالبی میاد بیرون. یک ظرف چوبی میارم، میذارم روش و بله ایشون میاد این رو و این درم میاد روش. حالا با چی دود ایجاد کنیم؟ 2 تا تکه چوب دارم که اینها 2 تا تکه چوب گردوه، میذارمشون رو شعله. اجازه بدید یه 10 دقیقه اول کامل بسوزن. مراقب باشین بچه‌ها آتش سوزی را نندازین تو خونتون. نیمه زغالن الان برشون میدارم، بذار شعله ور بمونه. بیایم اینجا، میذارم این تو. یه چند پر از این رزماریای بیرون چیدم، شاخه‌های پیرش رو یه فوت بزنید روی چوباتون. یه ذره از این رزماریا هم میریزم روشون. سری پایه رو میذارم، پنیر رو میذارم، در رو میبندم. خیلی دود خوشبوییه. با باقی ریکوتامون میخوایم یک ویپت ریکوتا یا یک ریکوتای زده شده، یک شور پنیر خامه‌ایه که باز خیلی جذابه. اول همه پنیرمو میریزم تو غذاساز. میتونید در این مرحله به این پنیر مقداری خامه اضافه کنید به ذائقه خودتون. من اضافه نمی‌کنم. از چی استفاده کنید؟ از همین آب پنیرمون میتونیم استفاده بکنیم. 2-3 قاشق از این اضافه میکنم. اگر لازم بود بیشتر اضافه میکنم. خیلی خوب، بی‌نظیره. بیاین بهتون بافتش رو نشون بدم. در مرحله بعد یک پنیر طعمدار با هم درست کنیم. مقداری بیایم بهش شوید اضافه کنیم، شوید تازه، گیشنیز و چند پرم نعنا، چرا که نه. اینا رو بشورم بیام. خیلی خوب.
اینو اضافه کنید اینجا. 2 تا دونه سیر. دیگه چی میخواین؟ قطعا روغن زیتون، فلفل سیاه، روغن زیتون. اگه دلتون خواست یه کمی زست لیمو اینو هیجان انگیز میکنه، یه کمی آب لیمو هم اینو هیجان انگیز میکنه. خیلی کم هم زست لیمو زدم. بریم. این یک ریکوتای زده شده بی‌نظیره که به نظر من بهترین قدردانی که در رابطه‌اش میشه انجام داد اینه که سریع بره سر میز. یک بخش دیگرم میتونید به شکل شیرین سروش کنید، بهش عسل اضافه کنید و کمی پسته خرد شده و این هم میتونه یک صبحانه یا عصرانه بی‌نظیر باشه. خب بله، اگر مشخص باشه یه مقداری پنیرمون حتی رنگ هم گرفته. الان تقریبا میشه گفت مناسبه، به خاطر که اگه از یک حدی بیشتر هم باشه ممکنه که تلخ بکنه، چون رطوبتش زیاده و در واقع اون دود زیادی رو به خودش جذب میکنه. ولی الان با هم میچشیمش. من برم یه ذره نون توست کنم و نگاه کنین با یه مقدار شیر چقدر چیزای هیجان انگیز درست کردیم. به به، خیلی باحاله. بچه‌ها این وی یا آب پنیر هم اگر خاطرتون باشه از خاصیتاش زیاد بهتون گفتم و اینکه در کجا میتونید استفاده بکنید. ما یه تصویری ساختیم با کمک هوش مصنوعی، اینو الان بهتون نشون میدیم. به جای که من مفصل توضیح بدم اگه دلتون خواست میتونید از این تصویر اسکرین شات بگیرید. تمام کارهایی که میتونید باهاش بکنید و خیلی بامزه درست شده. خب بیایم اینجا. نون توست کردم، اینو بمالیم به نونمون. از این ریکوتای میتونید بهش روغن زیتون هم بزنید. از ریکوتا و عسلمون بفرمایید. مشهره، خیلی خوشمزه است. پنیر دودیمون چطوره؟ عطر دود میدهد آیا؟ خیلی شدید، یعنی کاملا دودیه. دودش رو مراقبت کنید، کم بهش بدید. به نظرم من فکر می‌کنم زیاد دادم، خیلی غلیظ دودی و همه طعما رو میدزده. پس شما تایمش رو بیارید پایین. 30 دقیقه زیاده. رنگش گولم زد، احساس کنم برای مقدار رنگ میگیره، بیشتر رنگ بگیره. پس من ازم تا یه رو 10 دقیقه اون رایحه دودی خیلی خوشایند رو میتونه بهش بده. بیام اینجا ببینیم ایشون چطوره. خیلی راضیم واقعا، یعنی بازم خیلی عالی شد. تنوع خیلی عالیه. تا چند روز آینده من فکر می‌کنم که باش همین 1-2 روز دیگه با دودیش فردا پاستا درست میکنم. یعنی یه همچین چیزی دلم میخواد. اگر فرصت کنم یه اپیزود لازانیا دوست دارم بگیرم. ریکوتا داریم، اونم توی همین 1-2 روز آینده. و به این شیرینش میمونه برای فردا صبح. خلاصه
خیلی خوشایند بود. امیدوارم که برای شما مفید بوده باشه. دمتون گرم که دیدین ما رو تا به اینجا. امیدوارم که درستش بکنید و ازش لذت ببرید. خیلی راحته، احتمالاً متوجه شدید. من خیلی توضیح دادم، توضیحات متفاوتی رو دادم که شاید گیجتون کنه. امیدوارم نکرده باشه، ببخشید، ولی خیلی کلا پنیر راحت و خوشمزه ایه. درستش کنید، نوش جونتون. راستی ما خیلی زود شب یلدا یه اپیزود ویژه داریم وسط هفته. بنابراین منتظر ما باشید تا همین 1-2 روز آینده که یلدا هستش. ما در همون روز یه اپیزود ویژه با ما پوری براتون داریم. قربونتون، خیلی زود میبینمتون.